سلام، من کوروش مهدوی هستم. آقای احسان صفوی یک سوال خوبی پرسیدن، اونم این بود که وقتی ما فایلی رو تو سالید میسازیم وارد سیمپلیفای میکنیم جهت تیردی پرینت، نیازه که حتما اونو روتیت بکنیم. چی کار میشه براش کرد؟ من خودم قبلا این کارو کرده بودم، ولی تو ویدیوی قبلی راجع به تیردی پرینت ناچار بودم که اونو حذف بکنم و از بیس به شما آموزش بدم که یه وقت شما گمراه نشین. من خیلی سریع یه فایل واسهتون درست بکنم که وارد سیمپلیفایش بکنم. یه فایل گلدون به عنوان مثال داشته باشیم. به این صورت ریوالو، یه فیلت ریز برای دهانش و این قسمت هم که شل میکنیم که تو خالی بشه. خب همونطور که یاد گرفتیم باید سیو STL بگیریم. تا میرسم گلدون، سیو آماده است. ببینید اینو وقتی من دراپ میکنم اینجا همیشه این 90 درجه چرخیده، به خاطر اینکه اینجا ببینید محور زدها به این صورت هست، به صورت عمودی هست، ولی در سالید ورکس محور وای های ما اینجاست. بنابراین ما باید روش دبل کلیک میکردیم و محور ایکس ها رو منهای 90 درجه میچرخوندیم. خب چیکار کنیم که این اتفاق نیفته؟ ببینید این بالا در قسمت تولز آپشن، بیا اینجا در قسمت مدل یه اکشنی ما میخوایم انجام بدیم. میگیم میخواهیم که همیشه روتیت بشه در محور ایکس ها به مقدار منهای 90 درجه. اینو من اد میکنم اینجا، اوکی میزنم. حالا من اینو دیلیت میکنم. به عنوان مثال یک بار دیگه میایم این گلدون رو پرت میکنیم این سمت و میبینید دیگه این مشکل وجود نداره و همیشه دیگه جهتش رو به بالاست. حالا ممکنه توی نرم افزار دیگه ای متفاوت باشه، اما ما چون داریم تخصصی رو سالید کار میکنیم چه خوب که همیشه دیگه این گزینه واسمون فعال باشه. هر موقع هم که دیگه خسته شدیم میتونیم بریم دوباره تو آپشن مدل و اینو برداریم. بعضی از دوستانم هستن، حالا من دیدم که از جاهای مختلف پیام میدن، مثلا تو آمریکا هستن با اینچ کار میکنن، یا بهتون بگم که با سانتیمتر کار میکنن به جای میلیمتر. ببینید الان من میام یه باکسی درست میکنم. بذارین قبلش اینجا اندازه ها یونیت ها هستن، من میارمش رو سانتیمتر. به فرض که شما اصلا اول داری تو سانتیمتر کار میکنی و میگی که یک مربع 100% درست بکنم. حالا اگه بخوام مکعبش بکنم یه 100 دیگه هم بهش بدم. به این صورت یه همچین چیزی رو درست میکنن. حالا وقتی میخواد سیو STL بگیره بگیم اینم باکس CM، مخصوصا بچه‌ای که تو راینو دارن کار میکنن. این باکس رو وقتی من اینجا میارم ببین حتی بهم یه هشداری هم میده که همچین چیزی میخوای بفرستی بسیار لارج هستش. میبینم که اوه من میخواستم یه مربع مکعب 10 داشته باشم ولی اشتباهی با سانت کار کرده بودم، یا همیشه دارم با سانت کار میکنم. اینجا باید بیام اسکیلش رو 10% بکنم که کوچک بشه. حالا شد 10 سانت در 10 سانت. حالا برای اینکه این مشکل هم واسه شما وجود نداشته باشه، شما حتی میتونی بیای اینجا تعریف بکنی که من میخواهم اسکیل بشه، اسکیل آل، یعنی نه فقط ایکس و وای زد، از کل اطرافش به جای که بزرگ بشه 10% بشه، یعنی هم 90 درجه بچرخه هم 10%
کوچک بشه، به اندازه 10% بشه. حالا اگه من دوباره اینو بفرستم اینجا، میبینید دیگه اون اندازه بزرگ نیست و اینجا ببینیم شده 100 میلیمتر، یعنی همون 10 سانتی که مد نظر من بود. بچه‌ای هم که تو آمریکا هستن به اینچ اگر بخوان کار بکنن، اینجا رو باید بیان به جای این اسکیل 10%، فکر میکنم که چقدر یه همچین عددی رو باید وارد بکنن. هر اینچ 2 سانت و 54 اگه شما نکنم، یه همچین عددی بدن که تبدیل بشه به اینچ، یا برعکسش از اینچ تبدیل بشه به میلیمتر. حالا اینو خودشون واردترن میتونن انجام بدن، ولی توصیه من اینه که از همون اول خب اینجا بیاین شما با میلیمتر کار بکنی که درست تر باشه. البته بچهای طراحی صنعتی باید با میلیمتر کار بکنن دیگه. خلاصه که آقا احسان، شما باید بیایی توی تولز، آپشن و در قسمت مدل یه همچین چیزی رو داشته باشی که الان منم دیگه میذارم همیشه برای خودم بمونه که هر موقع دیگه فایلی رو داخلش انداختم میبینی که اتوماتیک منهای 90 درجه رو دیگه بهش داده. خسته نباشید. اگر سوال دیگری هم دارین در خدمتم. خدا حافظ.